میدونین که تمام شرکت‌های بزرگ معماری، دفترهای معماری به اصطلاح معماراشون ممنوع الکار شده بودن، مثل سردار افخمی، حالا کامران دیبا، منوچهر مقتدر، خلاصه قلاقم شده بودن، نمی‌تونستن کار بکنن. یه دشون اصلا رفتن از ایران. اون موقع آتلیه داشتن، الان دیگه این نیست. یه سرپرست یعنی معمار پیره که از بود اونجا میشد رئیس آتلیه. این دوره ور آرشیتکتای جوانتر تا حتی دانشجوی معماری هم تو اونجا به سبک پاریس بود دیگه. این آتلیه ها به سبک دانشکده معماری بازار پاریس بود. این هم یواش یواش برای اینکه بتونن که ثابت کنن که ما هم بلدیم، ریختن سر من. یعنی چون اینا دیگه شناخته بودن، اینا چون میدونستن که من این کارا رو کردم، تمام معمارای جوون که جویای نام بودن ریختن سر من که براشون عکاسی معماری بکنم. هرچند که عروسی‌ها رو از دست داده بودم، یعنی دیگه کسی پیش من نمی آمد، ولی پورتری می گرفتم. یه لابراتوار هم اونجا درست کردم. بعد جای بزرگی بود، 270 متر بود، یه لابراتوار درجه 1. بعد شاگرده خودم که تو تلویزیون با من کار میکردن، اولین شاگرده خودم، همه رو آوردم که اینا بعد از ظهر ساعت 5 که تلویزیون کارشون تموم میشد، میآمدن دفترمون شروع میکردن عکس چاپ کردن. تا 8 9 10 شب کارهای مردم میکردیم. مثلا عکسای عروسی رو ما خودمون با دست چاپ میکردیم. یعنی کار با ارزش و اینایی بود. بچه‌ای هم که با من کار میکردن تربیت شده خود من بودن. یعنی 1350 ما چندیم 1361. در اون موقع به اصطلاح پروژه های بزرگ خودم رو بازم دنبال میکردم، ولی دیگه مثل چیز نبود، مثل قبل از انقلاب نبود. و از 1363 من با آقای برنارد هورکاد که رئیس ایفری بود در اینجا، ایفری چیه توضیح؟ انستیتوی ایران شناسی فرانسه، با هم صحبت کردیم که برای 200مین سالگرد پایتخت شدن تهران یک کار مشترکی را بندازیم. من عکسامو میگرفتم میبردم میدادم با آقای باستانی پاریزی. از اون موقع من با آقای باستانی پاریزی نزدیک شدم و یه جواهری رو شناختم که از زندگی من خیلی دوستش داشتم. حالا اینو من نمیدونستم که آقای باستانی پاریزی جزء کسانی بود که تاریخ آسیای میانه رو در یونسکو می نوشت. اون موقع برادر من شهریار رئیس اون پروژه بود. آقای باستانی پاریزی در نتیجه شهریار خوب میشناخت. حالا منم اومدم و به اصطلاح یه آغوش بازی بود که همون روزای اول من تمام کتاباشو کادو میداد و اینها. خیلی حرف میزدم، خیلی یاد میگرفتم باهاش تا کنارش که بودم. منم میبردم عکس‌ها رو، کنتاکت‌ها رو میدادم به آقای باستانی. گفتم آقای باستانی اینا رو شما چیزی روش بنویسین. آقای باستانی باشد میکنم. هیچ وقت این کارو نکرد که باعث شد خودم بعدا را برسیم بهش و خودم بیفتم به نویسندگی. ولی
این پروژه رو مدت 4 سال 63 تا 67 یعنی تهران در زمان جنگ رو من اون موقع عکاسی کردم. این به اصطلاح پریودی است که باز دوباره من هنوز عکسبرداری‌های تهرانم انجام میدادم و در این موقع بود که مثلا پروژه های بزرگی مثل مجتمع فولاد اهواز رو انجام میدادم. 1365 بود که چیزو گرفتم، متروی تهران. اون موقع مترو پول نداشت، یه هنهونی کرده بودن، احتیاج به وام داشتن و اینا چند تا عکاس رو رفته بودن برده بودن که براشون عکاسی بکنه. مونده بودن تو این موضوع تا اینی که یکی از این خانمای کارمندشون نمیدونم به چه مناسبه رفته بوده موزه رضا عباسی. اونجا با خانم احمدی داشته صحبت میکرده و شما چی کار میکنی؟ من تو مترو کار میکنم، چی و عکاس لازم داریم گیر نمیاریم، نمیدونیم چی کار کنیم. خانم احمدی هم بهش میگه که خب برین شما سراغ آقای کامران عهد، اون بهترین عکاس این مملکت. اومدن سراغ منو و یه تعدادی من برای اینا عکس گرفتن همانا اینا دیدن که this is it. شروع کردیم عکس انداختن و آلبوم درست کردن و که اینا آلبوم ها رو می‌بردن مجلس و دولت و اینا که آقا ما انقدر کار کردیم. در واقع عکس همش کلک بود، یعنی کلک های عکاسی بود. کاربرد لنز و پرسپکتیو و نور و سایه و کوفت و زهرمار. از یه تونل 3 متری رو می‌کردم 30 متر. یعنی بعد اینا اینطوری خسته گلی فلان. خلاصه اینا به ما یه قراردادی بستن به عنوان اینی که 10 ساله روزی هم 1000 تومان. اون موقع 1365 ما رفتیم لابراتوارمون کار میکرد، چون اون عکسایی که ما با اینا چاپ میکردیم علاوه بر اون دستمزد من عکسام 30/40 بود. یه آلبوم ساز داشتیم که این آلبوم ها رو درست میکرد. من عکسای مترو رو برای اینا تو این آلبوم ها بعضی موقع ها عکس ها رو پشت به پشت میچسبوندم و اینو فنری چیز میکردم. متا اون جلد اولش حروف چینی میکردیم، متا چون اون موقع فتوشاپ و اینا نبود میامدیم اینا رو با اون لتراست میچسبوندیم. اینا متروی تهران مثلا پروژه چیه توپخانه، بعد با لتراست بعد یه عکس زوم میگرفتیم با لیت میدونین کنتراست بالا داره. این لیت حالا دو جور میتونستیم کار بکنیم، یا اینی که سیاه بود که دبل اکسپوز میکردیم، یا این که سفید بود سوپر چیز میکردیم با هم دیگه. اینا رو جلداشون هم با نوشته و فلان نویسا نمونه‌هاش اینجا دارن و اینا تو عرش بودن که همچی کاری میشد. اون موقع الان با فتوشاپ میشه ولی اون موقع ما همینا رو با دست میکردیم. دو تا کار گنده ای که کسی باورش نمیشه که من کردم. من از تهران تا مهردشت پیاده رفتم، تو مسیر مترو تمام پستی بلندی ها رو عکاسی کردم که کجاها پل میشه، قبل از اینکه اینا بخوان برسن بدونن کجا پستیه کجا. این مسیر مترو رو من پیاده رفتم. منتها این ورداورد کجاست که پمپ بنزینه، اونجا ما داشتیم تو بیابونا میرفتیم میبودیم 2 تا پاسدار پیدن چرا بیش فهم فرق تو اینجا چی کار میکنی؟
دارم برای مترو عکاسی، منطقه نظامی راهنمایی عکاسی کنی. گفتم چی بیابونه چی منطقه؟ نه خیر بیا ببینیم. خلاص ما رو دستبند زده بردن دوره وردآورد، گفتن این برای شما کار میگفتن. آره خلاص ما رو بلمون کرد. ولی تا اونجا رو من بعدم یه مسیر به اصطلاح از میدون توپخونه تا شوش اون رو روی کامیون متر به متر از دو طرف خیابون عکاسی کردم. بعد از اونجا پیاده رفتم تا شاب دولنزی. این کارا رو براشون کردم. بعد که به اصطلاح همه چی تموم شد، پولاشون رو گرفتن، یه روز اومدن به ما گفتن که شما چیه صلاحیت امنیتی ندارین و 18,000 تومان پولمون هم خوردن، تانکمون هم خوردن و رفتن به کارشون. فیلم ها هم گرفته بودن. 1367 آقای باستانی پاریزی به من گفتش که سال دیگه 1369 400مین سالگرد مثلا پایتخت شدن اصفهان توسط شاه عباس یک کتاب درباره اینجا در بیان. ما هم رفتیم اصفهان و زیر به روی اصفهان رو عکاسی کردم. 48ش که داشتم حدود یه ماه اصفهان عکاسی کردم و سروش گفتش که ما اینو چاپ میکنیم. آقای باستانی پاریزی محبتی که به من کرد که چی ننوشت، من شروع کردم خودم به نوشتن. اگه یادم باشه، حالا تاریخش همینطور چیزه مصادفه، خانم لاهیجی یه کتابی میخواست بیاره هر 4 ماه درباره تهران. اینا میدونستن که من مثلا تهران عکاسی کردم. اینا از من خواستن که یه مقاله بنویسم درباره تهران. اولین مقالم نوشتم تهران در تصویر. یه مقاله طنز بود از اینکه در ایران شما اگه یه پروژه‌ای داشته باشید و پاشین برین پیش یه نفر بگین آقا من میخوام از تهران عکاسی کنم، یارو شک میکرد، میگفتش که تو چرا میخوای بکنی؟ بعدم اگر که این طرحو میداد من میدادم به رئیسم، بعد میگفت احمق تو چرا قبلا فکر نکرده بودی که این طرحو بکنی؟ این میشد که در نهایت بهتر بود که شما اصلا کاری نکنید، خودتون برین کارتون رو بکنین. و تهران رو اون موقع مسخرش کردن. از کتاب خوب فروش رفت، طوری که تمامش رفت. تمام نویسنده ها و شاعرای بزرگ ایران هم تو نوشته بودن، همشون. بعد خانم لایجی اومد دوباره گفتش که کامران جون یکی دیگه برای من بنویس. و نوشتم شهر ما خانه ما، شهردار صاحب خانه ما، واسه کرباسچی. یادم نیست یه سومی هم نوشتم، 4می توقیف شدم یا همون 3می بود که نوشتم ای کاش فقط شهردار بود. کتاب تهران هم 5 تا چاپ شد و تعطیل شد. اونجا من متوجه شده بودم که میتونم بنویسم. در نتیجه اصفهان رو خودم نوشتم. سیستم هم اینطوری بود که کتابای من عکس به عکس یک قصه ای رو تعریف میکرد. آقای آقاجانی رئیس قسمت کتابم خودش ویرایش کتاب رو دست گرفت و من از آقاجانی خیلی یاد گرفتم. آقاجانی خودش اصلا رئیس قسمت ویرایش انتشارات سروش بود، یعنی دیگه the best and the best، بهترین ویرایشگر بود. منتها افتادیم توی سروش و آقایی که شما باشین اینا حساب خورده های قدیم دوباره تو سروش که تماشا بود شد و سروش زد بیرون و کتاب ما رو اینا قبضه کردن اون پشت. مال ما که مثلا 68 69 در بیاد 68 71 اینا ولش کردن.
دیگه از مد افتاده بود دیگه، همیشه منتها تنها چیزی که داشت مال من که اینا حساب اونا نکرده بودن، اینا همه رفته بودن عکسای آنچنانی، مال من ریزکاری اصفهانه. مثلا بگم که دارالتبلیغ من توضیح میدم که اینه زیر عکس که اونجا قبر خواجه نظام الملک قبرش یه تاقی عکسش هست که این قبرش اینجاست. من فلاش چتیمو بردم گذاشتم رو قبر این، از اون عکس گرفتم بر مبنایی که نور به قبرش بباره. ملکشاه حدود 2-3 ماه بعد از خواجه نظام الملک میمیره و در چیزش در وصیت‌نامه‌اش می‌نویسه که منو 2 متر زیر پای خواجه نظام الملک دفن بکنین. وقت من اینو می‌نویسم و اون موقع ببینید خودم گریم میگرفت، یعنی احساسی میشدم از این موضوع. میگفتم که چه مردی بوده این آدم که پادشاه ایران که بزرگترین امپراتوری تاریخ بعد از اسلام داره، که چطوری بوده این داستان اینا. بعد این چیزم قاطی اینا شد. سیار دبستانی رئیس اسماعیلیه، سیار دبستانی حسن صبا، این کتاب قرار بودش که یه دونه فارسی در بیاد یه دونه انگلیسی. منتهی مراتب اینا چیزی که متوجه نشم ایناست که عرض کردم، ریزه به ریزه تمام اینا رو من نوشته بودم. تعمیرات گنبدها رو چجوری کاشی درست میکنن، همه رو ریز به ریز نوشته بودم. 3-4 سال پیش رفتم اصفهان این عکاسی رفلکس اصفهان رو بکنم. یه خانمه اومد تو تاکسی با یه خانم خارجی، من این ته نشست بودم که تو ببینم. این خانم اومد نشست و گفت شما آقای کامران عدل نیستین؟ گفتم چرا من کامران عدل هستم. گفت کتاب شما بزرگترین راهنمای تمام ما گایدای اصفهان، ما رو کتاب شما اصفهان رو مردم نشون میدیم. البته دیگه اون تیراژ تموم شده، گایدام زیاد شده، خب دیگه حالا خودشون راه، ولی اون کتاب باعث شد که اینها سوراخ سنباهای اصفهان رو پیدا بکنن که کجاست و اقلا شد یک کتاب مرجع. من کتاب شیرازم، کتاب اصفهانم و کتاب بازارهای ایرانیم، 3 تا کتاب من شدن کتاب مرجع تو این مملکت. به طوری اینا کامل هستن. در 1350 اون موقع من بازار ایرانی رو مدت‌ها بود شروع کرده بودم، یعنی از 1348 بازارهای ایرانی رو شروع کرده بودم. اول از غرب گیلان من شروع کرده بودم که رسیده بودم به الان که دارم میگم به ترکمنصحرا، پهلویدش. اونجا بازار روز ترکمنا رو دیدم. بازار روز به طور کلی خیلی رنگی بود، به خاطر مثلا پارچه فروشن، میوه فروشن و زنها در اون موقع لباسای زیبایی داشتن، یعنی اصلا خارق‌العاده اینا زیبا بودن. اینا تو گیلان خیلی متفاوت بودن با ترکمنصحرا که خب جواهرات اینا متفاوت بود، چیزشون متفاوت بود. مثلا مردا در گیلان و مازندران لباس کچلوار تنشون بود، زناشون کاراکتر داشتن، ولی اینور مردا هم کاراکتر داشتن، چه علاوه ریش، چه علاوه اون کلاهای ترکمن، چه علاوه صورت. و اونجا برای اولین بار بود که من ترکمنصحرا رو تازه بیرونش رو کشف میکردم. یه مقدار خیلی زیادی من تو اون بازار روز عکاسی کردم توی ترکمنصحرا، ولی بسیار صاحب
سبک و صاحب کاراکتر این عکسای ترکمن‌صحرا. علتش هم اینه که تو مثلا خمام، پرویدش یا صومعه سرا اینا دهات کوچیکی بودن، الان شهرهای گنده شدن، اون موقع دهات کوچولویی بودن. اونجا توی کتاب بازار ایرانی نوشتم که دخترها رو خوشگل میکردن، لباسای خوب میپوشیدن، بلکه یه نگاهی به یه نگاهی، مثل اونجاست که چیز مثلا مارگیره میاد، پرده خونه میاد، میدونی اونجا اکتیویته خیلی چیز سره. ولی تو ترکمن‌صحرا این چیزا نبود، لباسای عادی خودشون تنشون بود با کاراکتر خودشون، ولی اونقدر خود اینا دونه دونهشون صاحب سبک بودن که من یه چیز درجه یکی گرفتم. برای اولین بار با یه گوشه به ترکمن‌صحرا برخورد کردم که متوجه شدم پشت این خیلی هست که من 3 دفعه دیگه اساسی رفتم ترکمن‌صحرا برای عکاسی‌های ترکمن‌صحرا که بعد تاریخاشو در بیارم براتون درباره اونا هم صحبت بکنم. در دهه 70 من کتاب اصفهانم در اومده بود، 71 بود، 71 در اومد بالاخره. در 69 من یه عکاسی کرده بودم سیاه‌سفید برای تقویم سروش که فیلم‌های سیاه‌سفید بر مبنای تمی که تمش نور بود، من اصفهان رو عکاسی کرده بودم برای اولین بار در ایران. اون چیزی که من اون موقع نمیدونستم دیوتون چاپ سیاه‌سفید کردن. یه دفعه یه خاکستری چاپ میکنن، بعد یه سیاه روش چاپ میکنن که هافتونا بیاد. اینا یه دوندون دیگه ترام داره. خب اون وقت باید که اثر ترام روی کاغذ باشه، یعنی اونقدر زیاد نباشه که اینو بخوره، نه اینی که اون ترام تو سفید نیاد، نه اینی که ترام تو سیاه نیاد. در عکاسی ما میگیم سیاه سفید، ما سفید مطلق نداریم که 100% سفید باشه، سیاه مطلق هم نداریم که سیاه باشه. یعنی باید توی سفید مطلق ما دیتیل داشته باشیم، تو سیاه مطلق ما باید دیتیل داشته باشیم. تقویمی من به دستم رسیده بود که بسیار زیبا بود، جفت همون، چون مربع هم بود با حاصلبلاد میخورد. این عکاسی رو من کردم که اصلا خاطر انگیزه. توی سروش اون موقع یه اندیشه خوبی بود به دلیل اینی که بیان کارهای خوب بکنن و اینجا. منتها این دار و دسته‌ایه که از تلویزیون ما ارث برده بودیم که اینا تو سروش بودن، که سر کتاب اصفهان بهتون تعریف کردم که به اصطلاح چه بلایی سر ما آوردن. این دفعه سر تقویم سروش دیگه اینطوری ما نذاشتیم که این بره تو دست اون جماعت، همه رو خودم درست کردم. یعنی با اون صفحه های تقویمو خودم خط کشی کردم، خودم لتراست برداشتم، همه رو نوشتم، اصلا نذاشتم بیش اون دست گروه گرافیسم اونجا بره، بگه اونم میخواست لتراست بکنه که خودم بلد بودم. کار من با آقای فیروزان که الان رئیس شهر کتابه، بهش وقتی که اینا این گندکاری رو کردن، من گفتم اگر شما فکر میکنین که میتونین با یه همچی آدمایی سر بکنین، نه، مواظب خودتون باشین. به همین علت خواهش کنم تمام قراردادهای منو با سروش مابقیش رو همین الان فسخ بکنین، که اون بیچاره هم همونجا تمام قراردادهای منو فسخ کرد که خودش هم 2-3 ماه بعد از سروش رفت. فیروزان خیلی حسن نیت داشت، بسیار آدم درجه یکی بود. ما وقتی که اینو چاپ کردیم تو خود چاپخونه، اینا میگفتن که آقا این چیه شما دارین چاپ میکنین؟ این رو آقای سیاد پریسد برده بود، سیار برد به فرانسه واسه یه مسافرتی که برده بود اونجا نشون داده بود. خود فرانسوی ها میگفتن مگه در ایرانی همچی چیزی تو حلقوم مردم میره؟
اینطوری اونم گفته بود اگه چاپ کردیم یعنی داره میره. توی دهه 70 من در 70 یعنی 1370 کارهای بزرگی که کردم. البته کتاب بازارهای ایرانی اون موقع در آورده بودم، اصفهانم حالا زیرچاپ بود یا در اومده بود. رفتم شیراز عکاسی کردم. من یه مقدار پول داشتم. من به عنوان عکاس اگر که مثلا یه درآمدی نمی داشتم الان نمیتونم پاشم برم 15 روز اصفهان هتل بگیرم عکاسی بکنم، به دلیل اینی که هتل اونجا دیگه حداقل 200,000 تومان شبشه دیگه، در اپیتی رقما نجومیه. ولی دهه 70 هنوز میشدش که بری به اصطلاح به شیراز، اونجا هتلی بگیری 15 روز 20 روز بمونی و با خیال راحت عکاسی بکنی. مثلا که در عکاسی کتاب و اینا به اصطلاح شما زمان و اینا زیاد از خودتون نیست، باید که ول کنین جریان پیش بره. کتاب شیراز رو عکاسی کردم، بسیار هم درجه 1 شد و مطالبش هم باز خودم نوشتم، مثل اصفهان استخراج کردم. کتابم این رمانه، یعنی عکس به عکس قصه رو تعریف میکنه، چون میگم زیر نویس. منتهی مراتب این دفعه مثل بازارهای ایرانی نیومدم زیر عکس‌ها اینو بذارم، بردم همون اول کتاب، اونجایی که میخواد وارد بخش عکس‌ها بشه زیر نویسا رو اونجا آوردم. خرجا در کتاب یه رقم عمدهش لیتوگرافیه، یه رقم گندهش کاغذه، یه رقم گندهش صحافیه. چاپ خودش خرجی من نمیداره. وقتی ما کتاب میفروشیم 5,000 تومان یعنی 2,500 تومان تموم میشه، یعنی کتاب 2,500 تومان تموم میشه، شما میکنین قیمتشو 5,000 تومان، چون 2,500 تومانش که اوردی رفته. اون وقت تو این 2,500 مونده 10% کتاب فروش میگیره، 15% کتاب فروش میگیره، 10% پخشی میگیره. یعنی در نهایت چیزی که گیره منه، عکاس، تولید کننده، نویسنده، همه چی با پول مسافرت هم هست، به من 30% میرسه به عنوان تولید کننده و ناشر. وقتی که عکس‌ها رو تموم کردم، نوشته رو تموم کردم، رفتم سراغ آقای مهندس رهبری که دوره‌ای که بعد از انقلاب این رئیس فولاد اهواز شده بود، آرشیتکت بود، فولاد اهواز، آدم روشنفکری بود و اون موقع شده بود رئیس تعاون پتروشیمی. رفتم و پیش رو گفتم آقای رهبری من همچی کاری کردم روی شیراز، مطابق پول بنزه کافی. گفتش که چقدر پول میخواد؟ گفتم که من 2,500,000 تومان دارم و گفت 2,500,000 تومانشو ما میدیم. گفتم خیلی ممنون. و آقای انور اصلا باورتون نمیشه، ما این کتاب شیراز که در آوردیم در ظرف 2 ماه 2,500 تاشو فروختیم که من در جا 2,500,000 تومان پتروشیمی رو دادم. دهه 70 کتاب شیراز رو عکاسی کردم، ولی یه سری زیادی هم عکسای تخت جمشید و اینا گرفتم. حقیقتش اینو یه جای دیگه هم نوشتم. شما وقتی که حداقل من اینطوریم،
وقتی که وارد تخت جمشید میشن دست و پا میلرزه. آخه این داستان به این گندگی رو من چجوری عکاسی کنم؟ تو کی هستی؟ یعنی من اقلا در مورد تخت جمشید هر وقت وارد اونجا میشم عقده‌ای میشم، مثلا همین چی یادم میره، تکنیک و فرم و من یه عکس بسیار بسیار زیبا از تاچارا گرفتم، از یه پنجره تاچارا 1348 که جشن هنر 48 تموم شده بود، من مونده بودم شیراز. اینها اون موقع به من گفتن که برای پوستر 1349 جشن هنر یه عکس از تخت جمشید بگیر. درسته تو تخت جمشید من باید برم عکسامو نگاه بکنم، ولی فکر نمی کنم که شغل قمر کردم. ولی 78 فکر کنم که یه سری عکس بازی با فرم و نور و اندرکسپوز و اینا تو اسلاید، البته الان که همشون پوشوندن و اینا که گند زدن دیگه نمیشه عکاسی بکنی. 2500 سال این آفتاب خورد، حالا اینا یادشون افتاده نکنه آفتاب بخوره، یه دونه عکس دیگه نمیشه از تخت جمشید بگیره. خوشبختانه ما یه مقدار داریم.